این شعر رو دوست دارم، نه به خاطر اینکه خودم سرودم، خاطر اینکه خاطرات خیلی خوبی باهاش دارم. امیدوارم شما هم خوشتون بیاد. وقتی که چشم‌های پر از مهربانیت با نازش نسیم سحر باز می شود، گویی دوباره دفتر شعر وجود من با مطلع نگاه تو آغاز می شود. قلب مرا ز خنده خود زنده می کنی، من زنده می شوم چو به من خنده می کنی. در ابتدای هر غزل از تو نشانه است، یعنی شروع شعری و آغاز هر کلام. هر بیت من تداعی این نکته می کند: شورآفرین شعر و غزل، عشق من سلام. تو بهترین بهانه برای سرودنی، انگیزه موجه و زیبای بودنی. با من بمان خلاصه یک عمر شاعری، من شعر را به نام تو پیوند میزنم. در تنگنای قافیه ها و ردیف ها من از تو می‌نویسم و لبخند میزنم. تک بیت ناب این غزل بینشان تویی، اسمت اگرچه نیست ولی بیگمان تویی. از لحظه‌ای که نام تو بر دفترم نشست، گل کرده در خزان وجودم بهار شعر. اکنون تو ای قصیده زیبای زندگی، بار دیگر مرا برسان تا دیار شعر. جایی کنار دشت غزل با نگاه خویش، بنشان مرا مقابل روی چو ماه خویش.